سفر رهبری سازمان امنیت و همکاری در اروپا به تاجیکستان از دیدارش با وزیر کارهای خارجه آغاز شد. به اطلاع وزارت کارهای خارجه تاجیکستان، ان لینده و سراج الدین محردین همکاری‌های دوجانبه و نیز وضع در افغانستان را مورد بررسی قرار دادند. چالش‌های معاصر از جمله تاثیر بیماری کووید 19 بر اقتصاد، تغییرات اقلیم، مبارزه با تروریسم و افراطگرایی و قاچاق مواد مخدر و جنایت‌های کیبرنتیکی از موضوعهای دیگر صحبت سراج الدین محردین با رئیس سازمان امنیت و همکاری اروپا بوده است. جزئیات بیشتر درباره صحبت وزیر کارهای خارجه تاجیکستان و ان لینده دسترس نیست و معلوم نیست که در این دیدار باز کدام مسئله ها بررسی شدند. یک منبع آگاه از سفر گفت ان لینده در ادامه سفرش به تاجیکستان با رئیس جمهور امامعلی رحمان و نمایندگان جامعه شهروندی نیز ملاقات میکند. با ملاقات رهبری سازمان امنیت و همکاری در اروپا 5 نماینده جامعه شهروندی تاجیکستان دعوت شدند و نمایندگان این سازمان گفتند که خبرنگاران را به این واخوره دعوت نکردند و هنوز معلوم نیست که رهبری سازمان امنیت و همکاری اروپا در پایان سفرش به تاجیکستان نشست مطبوعاتی برگزار میکند یا خیر. در دفتر این سازمان در دوشنبه به ما گفتند که در برنامه سفر ان لینده به تاجیکستان نشست مطبوعاتی اشاره نشده است. در آستانه سفر رئیس سازمان امنیت و همکاری اروپا به تاجیکستان، کمیته شهروندی نجات گروگانان و محبوسان سیاسی از او دعوت کرده بود که در ملاقات با مقامات تاجیک رهایی فوری عزت امان حامی حقوق شناخته را طلب کند، ولی حالا معلوم نیست که خانم ان لینده در دیدارش با وزیر کارهای خارجه و هم در ملاقاتش با رئیس جمهوری تاجیکستان آیا درباره رهایی عزت امان چیزی خواهد گفت یا نه. سفر رهبری سازمان امنیت و همکاری در اروپا به کشورهای آسیای مرکزی 11 اپریل آغاز شده تا 15 اپریل دوام میکند. پیش از این ان لینده در بیشکک بود و با پرزیدنت قرقیزستان و دیگر مقامات آن کشور دیدار و ملاقات کرد. سازمان امنیت و همکاری در اروپا یکی از شریکان مهم تاجیکستان بوده. از سال 1994 به این طرف میلیون ها دلار را برای اجرای برنامه‌هایش در تاجیکستان خرج کرده است. مولا رجب یوسفی، برات یوسفی، آزادی دوشنبه.